این دروغ است. این دروغ است. نمیرد آدم از این ضربه سوز. سیب است. چرا تو نگرفتی؟ از پیش من چوز. این دام است. تو شیخ ها؟ یعنی برخز نیرنگ باز بردندی یعنی برخز بخیر و تو تیخی من آهسته رسید عجب خونه بعد این خونی دادم جزایم میرسد اکنون زداور به دست خود کشتم دادر خود کشا باری دیگر چشمی سنی فریاد بابا افتاد این دل چی کاری داشتی تو اینجا قابل مگر خوب است ای چرخ گردون با خون آلوده رنگشم دیگر بود چی حال داشتی تو اینجا؟ قابل و دلها چرا خاموش بنشستی در اینجا؟ تنش سرد نمیگیرد نفسم خدایا بر شریما این چی موتم یا قابل
آیا این مرد دلسنگ کجا بوده که بال بدین رنگ؟ تو آخر پهلوان سه جنگا نکشتی از چرا آن گرگ در مال؟ چون یخ سرد است مرگ آیا مادر ای های دادار بیشد در عالمی ما قتل و کشتار پدر مادر بله مرگ در دنیا پدیدار من آن را کشف کردم اولین بار و یا خوابی دهشتناک دیدم در این غفلت سرا اندک خونیدم ولیکن بر حسب اراده شدم بیدار و شد چشمم کشاده ولیکن دادرم تو دیده پوشید همه آنو رفت و بر خوابی جاوید چی میبینم خدا؟ شد روز من تار مگر خوابم کنم یا اینکه بیدار بگو قابل که کشته است بگو قابل که کشته است پسرجان نهاد ای زن توی خمچین شیطان میشم ساکت مگر حرفی زیاده که او بر آشیما زهرش نهاده آیا قبیل آیا فرزند دلرش زی جرمم از خدا آید جزابش ندارد عقل و ادراک اندک اندک کند هر کس حذر از این پلیدک که در روی زمین تخم قضا کاشت زی دهر آسودگی غم برداشت بیکرد رحم و شفقت از دمش یخ جزای وی کنون اعماق دوزخ شود سرگشته چول و بیابان کند پایش فلج خار مغیلان تو مرگی به جهان آورده امان درونی رحم خود پرورده امان برادر کش بیشم از چشمی من دور کی هستی مرهم اولاد منفور پدرجان بزرگم که بگاه به مثلی کوهی خارا تکیگاه شدم بیچاره بود پس بدادم
حیاتی خوبتان را سوختم من به یک پول های تو را بفروختم من به دوش خود گرفته جسم حابیل بگردی سر به سر اقصای عالم جسد را میبری تا آن زمان نماند از غرور تو نشانه برو اکنون برو حکمم بجا آر به این به کتف این بار وزنینت ببردار خواهش میکنم مرا با او تنها نمانید مرا زینجا نرانید